با درود خدمت شما عزیز دلم. عزیزم در خدمت هستم با یک انرژی خوانی دیگه از سری انرژی خوانی های فال تاروت آدم و حوا. موضوع این لحظه انرژی خوانی ما ولی احساس طرف احساسی نسبت به شما هستش. با نام و یاد خداوند و یاری کائنات انرژی خوانیمون رو آغاز میکنیم. ما میگه کائنات هر آنچه که بر شما عزیز دلم پنهان هست رو هم اکنون و در همین لحظه آشکار کنه. ولی از دک ملائک میخوایم استفاده کنیم و همینطور از یک دک احساسی بسیار بسیار زیبا میخوایم استفاده کنیم. ببینیم که احساس این فرد نسبت به شما چه هستش و در مورد شما چی فکر میکنه. بله، یک دک احساسی دیگه. همین که کائنات هر آنچه که پنهان هست بر شما عزیز دلم هم اکنون و در همین لحظه آشکار کنم. بله، دکمون میذاریم کنار. تصویر خود نزدیکتر کردم تا راحتتر بتونید به دور نگاه کنید و کارت ها رو ببینید. همین که کائنات هر آنچه که پنهان هست در خصوص احساس این فرد نسبت به شما آشکار کنم. بله، وجود یک انرژی بسیار زیادی رو بهش داره اشاره میکنه. یک انرژی که این انرژی میتونه شرایط رو خیلی به نفع شما تغییر بده و شادمانی کردن رو. مثل که این فرد انگار که حاجت روا شده، یه خواسته ای داشته، به اون خواسته رسیده. این خواسته ای که این فرد داشته در خصوص شکست ها، ناراحتی ها، غم ها و اندوه های این فرد هستش. مسائلی که تجربه تلخی رو برای این فرد در پی داشته. بنابراین تجربه تلخی که تمام شده و از طرف دیگه یک انرژی منفی، یک انرژی شیطانی رو داره بهش اشاره میکنه. انگار که یک انرژی سوم، یک انرژی سوم از سمت فردی که همیشه میخواسته رابطه شما رو خراب کنه و اینکه به چالش بکشونه رابطه رو. بنابراین اختلافاتی که بین شما و طرف احساسی هستش از نگاه طرف احساسی امروز و در همین لحظه میتونه دلیلش افراد دیگه باشه. یعنی که خودش و شما رو در این خصوص مقصر نمیبینه. تصمیم هایی در خصوص مسئله احساسی و این انرژی منفی داره. خودش احساس میکنه که استوب کرده از نظر احساسی و نه تنها توی رابطه با شما، بلکه اگر بخواد هر رابطه دیگری هم داشته باشه و موفقیت رو نمیتونه به دست بیاره، به خاطر اینکه این فرد احساس میکنه یک انرژی منفی روی انرژیش تاثیرگذار هستش. و همین مسئله ببینید همه از نظر احساسی و همه از نظر مالی، ببینید هر دو اسب ایستادن. یعنی اینکه از نظر احساسی و از نظر مالی این فرد چالش هایی رو حس میکنه و حس میکنه که مسائل و مشکلاتی وجود دارن که باعث شدن که اون شرایط مالی و احساسیش استوب کنه و شیطان رو داره بهش اشاره میکنه، یک انرژی منفی رو. دستاوردهای این فرد رو داره بهش اشاره میکنه. حالا اینکه در کنار شما این فرد دستاوردهای زیادی داشته یا از نظر احساسی دستاوردهای خوبی داشته رو و یا از نظر مالی، ولی خب اینجا داره به هر دو اشاره میکنه. ببینید با پرنده صحبت کردن رو داره بهش اشاره میکنه، شرایط احساسی خوب داشتن رو، و اینکه به 9 سکه و 8 سکه هر دو در کنار هم داره اشاره میکنه. احساس میکنه که در کنار شما یکم از نظر شرایط مالی و همینطور شرایط احساسی یا اون رفاهی که میخواسته داشته باشه نزدیک میشده یا واقعا اون رفاه رو داشته، یک آرامشی داشته به قول معروف.
و 4 چوب دست رو در اینجا داریم، داره به این اشاره میکنه یک ازدواج یا یک نامزدی، یک با هم بودن، یک رابطه صمیمی زیر یک سقف بودن رو حتی بهش اشاره میکنه 4 چوب دست. و مسئله ای که کائنات داره در اینجا بهش اشاره میکنه، میگه که این فرد در کنار شما بودن خیلی بهش میافتاده، احساس خودش اینطور هستش و احساس میکنه انرژی های منفی. ببینید این کارت ها رو زیر هم نگاه کنید، اینجا انرژی های منفی باعث یک پریشونی در رابطه با شما شده و این فرد دقیقا متوجه این مسئله هستش. اما هست مثلا طرف احساسی نمیدونه، ولی اینجا داره به این طرف احساسی اشاره میکنه که میدونه، خیلی خوب هم این مسئله رو میدونه. حتی اگر کتمان کنه، حتی اگر وقتی که شما در مورد این مسئله صحبت میکنید قبول نکنه، باز هم داره به این مسئله اشاره میکنه که این فرد دقیقا میدونه که چه خبر هست، میدونه که یه سری انرژی ها هستن و تمام تلاشش رو هم حتی یه جاهایی تمام تلاشش رو میگذاره، تمام تلاشش رو به کار میگیره، ولی باز ببینید اختلافات رو داره بهش اشاره میکنه. حالا درگیری ها، اختلافات بین او و شما به خاطر وجود نفرات سوم یا آدم های دیگه هستش. خیلی دوست داره یک موفقیتی رو کسب کنه در خصوص یک مسئله، خیلی امیدوار هستش که بتونه موفقیت هایی رو داشته باشه. میتونه این مسئله احساسی بین او و شما باشه، حتی به هر جهت تو فکر یک موفقیت هستش و میخواد اون موفقیت رو به دست بیاره. حتی داره میگه که مخفیانه به 5 شمشیر اشاره میکنه، میگه این موفقیت مخفیانه هستش و در خصوص بله شما هست، چون مسئله احساسی رو داره بهش اشاره میکنه. میگه در خصوص یک مسئله احساسی هستش و به ماه داره اشاره میکنه. احساس، ببینید چه ماه پرقرصی هم هستش، احساس رو داره بهش اشاره میکنه. و از طرف دیگه غم، اندوه، ترس از دست دادن. اگر شما در رفتارتون تغییراتی ایجاد کردید، خیلی بسیار بسیار میتونم بگم تاثیرگذار خواهد بود. مسئله دیگری که کائنات داره بهش اشاره میکنه، بله کارتی که جدا کرد، بله میگه که 3 شمشیر. پیش خودش فکر میکنه آدمایی که شاید بهشون اصلا کاری نداشته، هیچ آسیبی هم نرسونده، این آدما چی میخوان، دنبال چی هستن، چرا انقدر رابطه‌اش رو به چالش میکشونن یا مسائل زندگیش رو به چالش میکشونن. خیلی به این مسئله این فرد فکر میکنه و داره به بیش از 2 نفر اشاره میکنه. میتونه 3 یا چند نفر باشن، آدمایی که صد راهش هستن، راه رو براش سد میکنن، به چالش میکشوننش، براش درد سر درست میکنن و مسئله از این قبیل. به هر جهت این 3 شمشیر، برنده بودن شمشیر داره نشون میده جدیت این افراد رو برای خراب کردن شرایط احساسی یا مالی طرف احساسی و یا هر دو. اینجوری که معلومه در اینجا به هر دو اشاره شده و این برنده بودن شمشیر از یک طرف دیگه با این سه شمشیر، یعنی رقیبانی که جدی هستن، رقیبانی که شاید هیچ به قول معروف رحمی هم نکنن به طرف احساسی. حالا اگر ناراحتی هایی که طرف احساسی داره از نظر مالی یا از نظر احساسی، رقیبان بیرحمی رو داره بهش اشاره میکنه. حالا یه موقع هستش اختلاف نظرهایی وجود داره که خیلی محدود هست، خیلی کوچیک هستش، خیلی راحت حل میشه، ولی اینها انگار که یک کینه‌ای در اینجا وجود داره، یک مسئله‌ای که حل شدنی نیست و یا اینکه این حل شدنش خیلی قیمت سنگینی داره. مسئله‌ای که هستش یک تصمیم مالی داره و یک تصمیم در خصوص تمام زندگی، یا بهتر بگیم که یک تصمیم داره که این یک تصمیم میتونه تأثیرگذار روی مسائل مختلف زندگی باشه برای این فرد و برای رابطه شما. و
پس از اون داره دست و پا بستگیش رو نشون میده. میگه طرف احساسی میدونه داره از کجا آسیب میبینه، دقیقا میشناسه اون نقطه آسیبش رو، ولی دست و پاش بسته هستش، کاری از دستش بر نمیاد. یه موقع هستش فرد نمیدونه که مشکل چیه، این فرد میدونه که یک انرژی منفی وجود داره، تجربه تلخی که تو زندگیش داشته هم حتی به خاطر اون موضوع هستش، به خاطر اون انرژی شیطانی هست. استوپ احساسی، استوپ کاری و مالی، همه اینها به خاطر اون انرژی منفی هست. یک تصمیم داره برای اینکه حالا میگیم که اصلا یک دو جادویی هست، تو فکر این هستش که تصمیمش رو داره که باطل کنه، ولی انقدر این انرژی سنگین هست روی این فرد که حتی یارای حرکت کردن، مقابله کردن رو حتی نداره، یعنی که توان دفاع از خودش رو در برابر این انرژی نداره. به هر جهت با بانوی موجه، میتونه مادرش بشه یا یک بانویی که بهش اعتماد داره، میتونه اگر شما بانو هستید میتونه حتی شما رو اینجا مثال بزنه. با بانوی موجه هم اختلاف نظرهایی پیدا کرده، اختلافاتی بینشون به وجود اومده. حالا بانوی موجه بانوی هستش که طرف احساسی خیلی راحت با این بانو درد و دل میکنه، با این بانو مشکلاتش رو در میون میذاره، با این بانو صحبت‌هاش رو میکنه. ولی چیزی که اینجا داره بهش اشاره میکنه، متاسفانه این بانو هم حتی رابطهش با طرف احساسی خراب شد. حالا اگر این بانو شما هستید، نشون دهنده اینه که یک سردی، یک کاتی و یا یک جدایی و یا یک حالا اختلاف نظرهایی که توی ذهن باقی مونده، چالش های ذهنی به وجود آورده رو داره بهش اشاره میکنه و اختلافات و درگیری ها، یعنی که شما رو هم حتی مقصر نمیدونه، چون بانوی موجه رو داره بهش اشاره میکنه، یک فردی که کامل هست از نگاه او. مسئله دیگری که کائنات داره بهش اشاره میکنه تصمیم گرفتن و یا در خصوص یک تصمیم. و در اینجا 5 سکر داریم، شرایط سخت، شرایط خیلی دردناک از نظر روحی و از نظر جسمی و حتی از نظر مالی، در شرایط سخت بودن. حالا خدای نکرده میتونه بیماری باشه از نظر روحی یا جسمی و یا اختلافات و یا مسائل مالی، و این جوری که اینجا داره نشون میده انگار که همه اینها با هم یکم خیلی زیاد، بله متاسفانه تاثیرگذار بوده روی زندگیش و تاثیراتی هستش که در اثر این انرژی منفی این فرد حس میکنه. حتی اگر به زبون نیاره، مطمئن هست که یک انرژی منفی وجود داره. اینجا هم داره به زندانی شدن در یک سری افکار، فکرها و حتی در خصوص یک سری از مسائل که این فرد سعی و تلاش در پیدا کردن راهکار برای اون مسائل داره، یک دست و پا بستگی رو، زندانی شدن در یک سری افکار، یا واقعا از نظر جسمی انقدر از نظر روحی بهش فشار اومده خودش رو زندانی حس میکنه، یعنی که حالا حوصله نداره از خونه بیرون بره، یا اینکه بیرون از خونه میره ذهنش درگیر این مسائل هست، از دست این مسائل، این فکرها رهایی پیدا نمیکنه و یا یک زندان رو داره به واضح بهش اشاره میکنه. مسئله دیگری که کائنات داره بهش اشاره میکنه 10 سکه هستش، شرایط مالی خوب. یعنی که داره میگه این فرد پتانسیل داشتن شرایط خوب رو از نظر مالی داره، اما تأثیراتی که این انرژی ها، دست و پابستگی ها برای او به وجود آوردن، تأثیراتی که این انرژی منفی داشته، متاسفانه اجازه نمیده که این فرد یک حرکتی بکنه، یک تحول خوبی در زندگیش به وجود بیاره. مسئله دیگری که کائنات در اینجا داره بهش اشاره میکنه، فکر میکنه با خودش در خصوص برخی از مسائل بی تجربه حرکت کرده،
دیدگاه خودش این هستش. میگه یه جاهایی واقعا من بی تجربه عمل کردم، درسته قاطعانه حرکت کردم، درسته از هوشم استفاده کردم، اما یه جاهایی هم یه لغزش های کوچیک داشتم که اون لغزش های کوچیک مثل یک روزنه توی یه سد میمونه. خب یک سد آب یه روزنه در رو به وجود بیاد، آروم آروم به تبدیل به یک شکاف بزرگی میشه و پیش خودش فکر میکنه که یک سری حالا یک سری اون کوتاهی ها، یا بهتر بگم یه سری مسائلی رو که خیلی نادیده گرفته، خیلی جزئی دونسته، براش دردسر بزرگ به وجود آورده. بله، آدمایی که زیاد نقش مهمی مثلا به طور مثال توی زندگیش نبودن، تأثیرات بزرگ در زندگیش گذاشتن، اونم از نوع منفیش. به هر جهت یک معجزه در راه هست. بله، یک معجزه رو کائنات داره نویدش رو میده، شرایط تموم میشه، بله، ولی خب میگه یک کم، خب یه جاهایی یه حماقت‌هایی این فرد نادونسته یا از روی ناآگاهی انجام میده. به طور مثال شاید شما بهش گفتید که فلانی اینجوری نگاه کرد، این حرف رو زد، اینو گفت، اینجا رفت، اینجوری شد، اونجوری شد، بهش من اصلا حس خوبی ندارم، ولی طرف احساسی اصلا اینو قبول نکرده انگار. مثال عرض میکنم چون یه همچین انرژی در اینجا جریان هستش، در جریان هست و شرایط خوب و عالی شما که مورد حسادت دیگران قرار گرفته فقط به خاطر اینکه طرف احساسی در زمان خودش متوجه مسئله نبوده، بله متاسفانه یک سقوط رو یا یک شکست رو برای شما تبدیل به تجربه کرده. متاسفانه یعنی همچین تجربه ای رو شما به دست آورد فقط به خاطر اینکه این فرد گوش نکرده. یه موقع هست انسان آگاهی نداره، از روی ناآگاهی یه موقع هستش که آگاهیش رو هم پیدا میکنه، اما حالا یا اون رو سعی میکنه قبول نکنه، با یه سری حقایق کنار نیاد و اختلاف نظرهایی رو بین شما در واقع به وجود آورده، به جای اینکه بین او و دیگران به وجود بیاره. به هر جهت عدالت الهی رو داره بهش اشاره میکنه، ببخشید کارت دنیا رو داره بهش اشاره میکنه، کائنات رو، و کائنات داره میگه که عدالت برقرار خواهد شد، فردی به این رابطه کمک خواهد کرد. بله، و شرایط اسفباری رو برای طرف احساسی داره نشون میده، انگار که یه روز شرایط زندگیش خوبه، یه روز خوب نیست و یه جاهایی خوب پیش میره، یه جاهایی واقعا اصلا این رابطه پیش نمیره یا خوب پیش نمیره. همین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو بر شما از دلم همکنون در همین لحظه آشکار کنن. نظر احساسی دیدگاهش نسبت به شما رو میخوایم بدونیم. شما رو آزاد میبینه این فرد، حالا یا اینکه حالا میتونه دو تا ورژن مختلف داشته باشه. دلیل اولش به خاطر اینکه رها کرده، شما رو رها کرده و اون رها شدگی که اینجا به وجود اومده رو یک آزادی برای شما میبینه و اینکه شما آیا از این آزادی استفاده میکنید یا نه براش خیلی مهم هستش. بنابراین اینکه حالا شما آزادانه حرکت میکنید یا تصمیم میگیرید، در نهایت میتونه چه تأثیری روی رابطه داشته باشه براش خیلی مهم هست. قدرت رو داره به نمایش میذاره در اینجا، میگه به قدرت رسیدن یا قدرت داشتن رو داره بهش اشاره میکنه، قدرت. بله، و از طرف دیگه شما رو بله همونطور که خیلی قوی میبینه، از طرف دیگه احساس میکنه شما یک سری مسائل رو با زمان حل میکنید، یا اینکه مشکلی اگر بین شما دو نفر وجود داره یه چیزهایی رو زمان حل میکنه و آکش به معنای حالا سیر طبیعی هستش. یعنی احساس میکنه این مسئله اگر سیر طبیعی خودش رو بگذرونه، به طور مثال شما دستش عصبانی هستید، احساس میکنه اگر یه مدتی بگذره اجازه بده شما و خودتون رو درمان کنید، حال دلتون خوب میشه و یه آشتی میتونه دوباره صورت بگیره. و بدترین قسمت این موضوع از طرفی شما رو رها میذاره، راحت میذاره که شما خودتون
بتونید خودتون رو جمع جور کنید یا با این خشم یه خورده آروم بشید، از این حالت خشم دور بشید. ولی موضوع خب اون قسمتش، بهتره بگم قسمتی که خوب نیست از نگاه بنده این هستش که این فرد شما رو عصبانی کرده، به اوج عصبانیت رسونده و شما رو رها میکنی که شما حالا خودت رو تداوی کنی، خودت رو درمان کنی و خودت با خودت کنار بیای، خودت اون مشکل رو حل کنی انگار که هیچ اتفاقی نیفتاده. و این میتونه به صورت یه عادت تکرار و تکرار بشه. این میتونه یه مشکل بزرگ باشه. و از طرف دیگر از نگاه این فرد شما فردی هستی که شادی آفرین هستی، ذوق و شوق زندگی کردن در شما وجود داره از نگاه و دیدگاه این فرد و پرش کردن، جهش کردن از روی مشکلات رو داره بهش اشاره میکنه و میگه زمانش رسیده که یک حرکتی بکنه. به این مسئله هم فکر میکنه. حالا اگر شما تغییراتی در خودت به وجود آوردی، این ورژن خاص این مسئله رو میخوام خدمتتون عرض کنم، و اگر شما تغییراتی در خودت به وجود آوردی، دیگه اون آدم سابقه نیستی که دنبالش بودویی. بنابراین به این فکر میکنه که موقعش هستش که خودش یک حرکتی رو از خودش نشون بده و برکت و رزق و روزی رو داره بهش اشاره میکنه. اینکه حالا مشکلاتی در خصوص برکت و رزق و روزی داره یا اینکه بودن شما خیلی براش پربرکت هستش رو میتونه بهش اشاره کنه و توجه کردن این فرد رو داره بهش اشاره میکنه در اینجا کائنات. این فرد توجهش نسبت به شما زیاد هست. حالا اگر از شما دور هست ولی چشمش به قول معروف روی شما هستش و حواسش به شما هست و یه سری آرزوها رو میخواد، یه سری آرزوهایی داره، خواسته هایی داره که میخواد اونها رو به حقیقت متصل کنه. یعنی که دوست داره اونها به حقیقت بپیوندن و حقیقی باشن، اونها رو زندگی کنه به قول معروف. و ققنوس رو داریم در اینجا، یک شروع باشکوه، یک شروع خوب رو میخواد با شما داشته باشه و این شروع خوبی که میخواد با شما داشته باشه برای این هستش که حتی احساس میکنه در انزوا هستش، در تنهایی به سر میبره، هیچ چیزی خوشحالش نمیکنه، هیچ کسی نمیتونه از اون تنهایی که توش گیر کرده، گرفتار هستش، چیزی نمیتونه از اون حالت انگار این فرد رو رها کنه و به این مسئله خیلی فکر میکنه. و بزرگ شدن، رشد کردن، پیشرفت کردن، موفقیت هایی رو به دست آوردن رو داریم در اینجا. فکری که این فرد داره با خودش، پیش خودش فکر میکنه که در کنار شما میتونه پیشرفت هایی داشته باشه و شما رو خیلی در خصوص مسائل مالی و احساسی، جمرد به معنای دست و دلباز هستش، شما رو خیلی دست و دلباز میبینه. دیدید آدمایی که خودشیفته هستن، آدمایی که خسیس هستن، هم از نظر مالی خسیسن، هم از نظر احساسی توی احساس خود خساست به خرج میدن. حالا اون احساس واقعی خودشون رو حتی ممکن هست سالها با یه نفر زندگی کنن ولی نگن بهش. حتی حسادت به این که اون حس خوبه رو شما بخواید درک کنی، به اون مسئله حتی حسادت میکنه. ولی خب در اینجا داره برعکس یک فرد دست و دلباز رو نشون میده. میتونه دیدگاه این فرد نسبت به شما باشه و یا واقعا خودش یه همچین کاراکتری رو داشته باشه، همچین شخصیتی داشته باشه. به هر جهت میگه یه سری مسائل به زودی برای شما، چون اینجا میگه زمان پیشرفت هست، شروع هستش و پیشرفت کردن توی این رابطه یک رشدی رو داره بهش اشاره میکنه. و از طرف دیگه حالا دست و دل باز بودن و روشن شدن آیدین لاما، بله روشن شدن یه سری مسائل رو به وضوح داره بهشون اشاره میکنه.
و از طرف دیگه بله جسارت، احساس میکنه شما فرد جسوری هستید، فردی هستید که میتونید به همه خواسته هاتون برسید. اگر تغییرات رو هم در خود به وجود آوردی، این فرد به این باور رسیده، پیش خودش فکر میکنه که من با این نمیتونم، یا باید قیدش رو بزنم، یا اینکه باید یه جوری به دست بیارم قیدش رو که نمیتونم بزنم باید به دستش بیارم. این چیزی که احساس میکنه. چرا؟ چون اعتماد داره به شما، احساس میکنه در یک گوشه قلب شما همیشه یه عشقی وجود داره، ولی خب به خاطر اینکه دچار تردید شده، دچار ترس شده، ترس از دست دادن، ماهی که داشت بهش اشاره میکرد، ماه کامل رو، بنابراین یه دوگانگی در تفکر رو نشون میده. این دوگانگی در تفکر یعنی چالش های این فرد و اینکه این فرد گرفتار این فکر هست از ذهن شما دور نیست. اگر شما میخوای اینجا بدونی که آیا با اینکه من قهر هستم رابطم سر جای خودش هست یا نه، اگر شما قهرهای متعدد با هم زیاد داشتید، طبیعی هستش که شما واقعا توی یک رابطه واقعی قرار دارید. چون به طور مثال اگر هر سری قهر کردید، یه هفته، 10 روز، 1 ماه، 6 ماه، حالا دوباره آشتی شده، دوباره همین تکرار شده، این دیگه جزوی از رابطه شما تقریبا میتونیم بگیم این قهر کردن هم جزوی از رابطه شما هستش. خب اینم یه نوعش هستش، نمیگم یک نوع قابل تایید هستش، ولی این هم یه نوعش هستش. حتی حالا اونایی که یه بار قهر میکنن دیگه میره تا چند سالم با هم حرف نمیزنن. یه سری ها هستن حالا خیلی تونتون با هم قهر میکنن ولی دوباره تونتون هم با هم آشتی میکنن. اینا رابطهشون حتی میتونه مستحکمتر از آدمایی باشه که با هم تجربه قهر رو ندارن. حالا یا به دلیل تغییرات، ترس از تغییرات قهر نمیکنن، یا انقدر میترسن که همدیگر از دست بدن که حتی نمیخوان اون رو تجربه کنن و یک رابطه یک نواخت رو تقریبا میتونیم بگیم میتونن داشته باشن و بعد از مدتی خب یه خورده این تبدیل به عادت میشه رابطه. شاید حالا تبدیل به عادت شدن، خدمتتون عرض کردم، خودش از عشق هم میتونه یه جاهای خطرناکتر باشه، ولی خب اون لذتی که توی این رابطه حالا قهرشی، چون خودش یک هیجانهایی رو به وجود میاره و بعضیا دنبال اون هیجان قهر، دنبال اون هیجان زمان آشتی هستن و این رو برای خودشون به عنوان یه روتین حالا در آوردن. اگر خب قهر و آشتی زیاده دارید، میتونم بهتون بگم که شما رابطتون هنوز هم حفظ شده هستش، رابطه هنوز هم استوار هستش، رابطه هنوز همون قرصی خودش رو داره و تازه شدن رو بهش داره اشاره میکنه. بله، بنابراین میخواد که رابطه رو تازه کنه، دوباره یک شروع جدید رو تجربه کنه با شما. همین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو آشکار کنه. بله، و حالا اگر فاصله هست، جدایی هست، میخواد دستش رو به سمت شما دراز کنه. حتی اگر موانعی وجود داشته باشه، موانع رو میخواد کنار بزنه و جدیت این رابطه رو داره کائنات بهش اشاره میکنه. یعنی این رابطه چیزی نیست که این فرد بتونه فراموشش کنه. حتی اونطوری که حالا شما یه موقع خیلی راحت میبینید این موضوع رو، گذاشت رفت، قهر کرد، اینجوری شد، اونجوری شد، جدا شدیم، ولی این فرد چالش هایی داره در ذهنش و داره میگه که گریه دونش، یعنی که دوباره میخواد به عقب برگرده. این رابطه قطع شده، سرد شده، از بین رفته، هر چی که میخواد به عقب برگرده، میخواد دوباره با شما اون گذشته زیبایی رو که داشته رو تکرار کنه و اون گذشته رو دوباره لمس کنه، حس کنه. به مسائل خانوادگی داره اشاره میکنه اینجا و همونطور که ملاحظه میفرمایید به ماه، به مسائل احساسی. ببخشید دلم. و داره میگه که قبول کردن یه سری مسائل مربوط به خانه و خانواده هستش. به طور مثال اگر توی خانوادهش مشکلی داره سعی میکنه این رو قبول کنه که به طور مثال حالا قبول میکنم من تنها هستم، قبول میکنم منو دوست دارن، قبول میکنم منو دوست ندارن، قبول میکنم که این اینجوریه
میخواد قبول کنه یک سری حقایق رو، چیزی که شاید سالها چالش داشته که قبول نکنه، حالا تصمیم میگیره که این رو قبول کنه، رو داره بهش کائنات اشاره میکنه. و ستاره بخت و اقبال داره اشاره به ستاره بخت و اقبال میکنه. حتی داره اینجا به قول معروف داره به سیارات اشاره میکنه. نقشه آسمان در زمانی که این فرد به دنیا اومده چه شکلی بوده، به اون مسائل داره فکر میکنه، چارت ها رو و مسائلی از این قبیل رو داره بهشون اشاره میکنه. ولی خب در کل چیزی که داره اینجا کائنات به ما نشون میده این هستش که این فرد از گذشته خودش، یعنی ذهنش توی گذشتهش درگیر هستش. یک مفهومش این هستش. یه مفهوم دیگهش اعتقاد داشتن این فرد به سرنوشت هستش. اعتقاد داشتن به سرنوشت یعنی که اعتقاد داشتن به جفت روحی، اعتقاد داشتن به خیلی چیزها و قبول کردن یه سری مسائل برای این فرد راحت تر شده. ببینید یه جاهایی که انسان نمیتونه فکرش رو دیگه کنترل کنه یا دلیل برای یه چیزی پیدا کنه، خیلی راحت میتونه بگه مثلا این سرنوشت من هستش و یک حقیقت هست. بله یک سرنوشت هست، اونجا دیگه باور میکنه. چرا؟ چون هر کاری از دستش برمیاد میبینه نمیتونه تغییر رو توش به وجود بیاره و در اینجا انگار که این فرد دچار یک دست و پابستگی هست. هر چقدر خودش رو به چالش میکشونه، هر چقدر میخواد یه تغییراتی به وجود بیاره، انگار که یک سری محدودیت ها داره، حالا به خاطر اون، به واسطه اون انرژی منفی که روی میتونیم بگیم که هم مسائل مالیش، هم مسائل احساسیش، هم حتی استوب زده، احساس میکنه همه چیز رو اون انرژی منفی قرار کرده، همه چیز رو اون انرژی منفی گرفته. حالا میتونه از یک بعد نگاه کردن به این مسئله این باشه که کارمای او هستش و اعتقاد داره به کارما، انگار که یه خطایی کرده و اون خطای اجازه نمیده که این فرد رشد کنه و موفقیتی رو کسب کنه. از طرف دیگه میتونه این باشه که بله قبول کرده که آره من دارم آدم‌هایی رو یا هستند آدم‌های اطراف من که نمیخوان من موفق بشم و برام دردسر درست میکنم. به هر جهت به جسارت داره اشاره میکنه، اینکه حالا جسارتش رو جمع میکنه، عزمش رو جذب میکنه و میخواد روبروی یه چیزایی بیسته. حالا اینکه چقدر میتونه به ضررش و چقدر به نفعش باشه روی این مسائل میشینه فکر میکنه، بررسی میکنه، چون داره به میدان حکومام حتی اشاره میکنه، انگار که میگه که خب حالا من با شما مقابله میکنم، اجازه نمیدم اون چیزی که شما میخواید پیش بیاد. من هم خدایی دارم. حالا هر چقدر اعتقادات بیشتر باشه توی این زمینه، اعتقادات مذهبی توی این زمینه کمتر کم میاره. چرا؟ چون میدونی یه نفر هستش که خیلی حواسش بهش هستش، اون یه نفر داره ازش حمایت میکنه، موفقیت رو داره بهش اشاره میکنه و مطمئن هست موفقیت ایجاد میشه و کائنات داره اینجا به موفقیت هم اشاره میکنه و اعتماد، همونطور که خدمتتون عرض کردم. بله همونطور که میبینیم، مرسی به خاطر انرژی های بسیار بسیار بالای شما عزیز دلم. خیلی واضح، اصلا اول کلام جاری میشه بعد این حالا کارتا میاد. چیزی که اینجا کائنات میخواد بگه که آره این فرد داره یه سری جسارتش رو جمع میکنه، یه سری تغییرات و تحولات به وجود بیاره. حالا اینکه تا حالا اگر غرورش اجازه نمیداده یه قدم برداره، ترجیح میده یه قدمی برداره، موفقیتی رو کسب بکنه و اعتماد، اون اعتماده هنوز در ذهن این فرد هستش. چیزی که خیلی جالب هستش در اینجا، بله انگار که این یه نکته باعث میشه که این فرد ببخشید زدم، این فرد خودش رو لو بده و اون عشقش رو بتونه اینجوری برای شما به نمایش بگذاره، در واقع که هنوز اعتماد داره. حالا اگر به زبون نمیاره، توی رفتار شما احساس میکنید که آره به من خیلی اعتماد داره. ولی مسئله دیگری که داره بهش اشاره میکنه صاحب شدن، اینکه داشتن شما
براش یک امتیاز هست. چرا؟ چون شما خیلی بهش بها میدی، بیش از اون چیزی که هستش بها میدی. جایی که کم میاره احساس میکنه که شما دارید تازه بیشتر روش حساب باز میکنی. این اعتماد به نفسش رو میبره بالا، حس خوب بهش میده و دوست داره حالا توی رابطه با شما این مسائل رو حس کردن و به آینه داره اشاره میکنه. شما رو خیلی شفاف میبینه، احساس میکنه شما ظاهر و باطنتون یکی هستش و یا این رابطه یک رابطه بسیار سالم هستش. و نیز دلم اینم از احساس این فرد نسبت به شما. چون تا این لحظه لایک نکردی، سابسکرایب نکردی، دلم لطفا لایک کن، سابسکرایب کن، از چنل خودت بله حمایت کن و بعد نرمقه هرسو دوش ندین، در نور باشید.